امروز میخوام به صورت عملی بهت نشون بدم که چجوری هوش مصنوعی میتونه هر برنامه‌ای که میخوای به هر زبونی که میخوای بنویسه و یک پروژه‌ای رو هم با همدیگه میاریمش بالا. چون در ویدیوی قبلی نحوه دسترسی به هوش مصنوعی مخصوص برای برنامه‌نویسی بهتون نشون دادم همراه با برنامه کلاود و الان توی این ویدیو هم نحوه انجام اون پروژه رو بهت نشون میدم که خود هوش مصنوعی کد رو جنریت میکنه و ما چجوری اون رو در پروژه خودمون اعمال بکنیم که در اصل آماده انتشار باشه. در اصل یعنی کار ما کپی پیست هستش. سلام، من بنانم، به کانال من خوش اومدین. این سری ویدیوهای آموزش‌های برنامه‌نویسی با هوش مصنوعی هستش و هدف اون ورود به بازار کار هستش و یا میخواد اون بازار ایران باشه و یا بازار بین‌المللی. که این ویدیو قراره به ابزارهایی که میتونی رایگان بهش دسترسی پیدا بکنی رو بهت نشون بدم و بتونی رایگان یادی بگیری که چجوری پروژه‌های برنامه‌نویسی رو انجام بدی. پس اگه این ویدیو به دردت خورد، لایک و سابسکرایب یادت نره. بریم سراغ مانیتور تا کامل بهت نشون بدم. خب بچه‌ها، برای اینکه شروع بکنیم توی این کار ما نیاز به برنامه VS Code داریم. VS Code یا ویژوال استودیو کد یک برنامه‌ای که توسط خود مایکروسافت ساخته شده و به صورت رایگان میتونید دانلودش بکنید و هیچ پکیج پریمیوم و اینا هم حتی هم نداره. VS Code درست مثل یه نوتپد که البته حالت برنامه‌نویسی هم اکستنشن‌های مختلفی داره که میتونیم وارد برنامه‌نویسی باش بشیم و بتونیم تو شروع به کار کنیم و بیشتر برای ساخت وب اپ‌ها و همینطور وبسایت‌ها به کار میره. خب و برای بخش هوش مصنوعی ما نیاز داریم به برنامه کدی که از اکستنشن کدی که توی وبسایت sourcegraph.com/kodi هستش. شما میتونید بهش دسترسی پیدا بکنید. و یه چیزی که باید حتما بچه‌ها بهش توجه بکنید اینه که برای بخش رایگان شما تا 200 بار میتونید رایگان از کلاود سونتش استفاده بکنید. کلاود سونت هم درست من راجبش گفتم. دقیقاً بهترین چت بات برای برنامه‌نویسی هستش و هنوز که توی کدنویسی از تمامی هوش مصنوعی دیگه بهتر عمل کرده. ولی خب همونطور که الان دارین میبینین من بخش پروش رو گرفتم چون وقتی ازش استفاده کردم و دیدم چقدر قوی هستش واقعا به نظر اومد که ارزش داره که واقعا برام این هزینه رو بکنم و ازش استفاده بکنم. رایگان میشه ازش استفاده کرد. یک کوچولو ممکنه مثلا بعضی جاهاشو باید تعداد کپی پیست ها و تعداد بعضی از کارات بیشتر باشه، اما پروش برام اون کارم حتی واسه من راحت تر کرد. یعنی واقعا پیشنهاد میکنم که پروش رو حتما بریم بخریم و واقعا به درتون میخوره. و اگه هم خواستین واسه خرید پروش اقدام بکنین و نمیدونین چجوری اقدامش بکنین، توی نظرها بهم بگین، من حتما راهنماییتون میکنم. شما بعد از اینکه ویژوال استودیو کد رو گرفتید و نصبش کردید، حالا ما میزنیم که اجرا بشه. خب الان همچین صفحه‌ای در اصل براتون باز میشه چون منم قبلا با این هوش مصنوعی کار کردم. این پیجا رو واسه ما الان آورده. خب یک کاری که الان من میخوام انجام بدم که ببینیم که از صفحه جدید فکر کنم از صفر ما میخوام یک چیزی الان ایجاد بکنیم به چه شکلی هستش. خب من میرم تو یکی از صفحات و یک فولدر جدیدی رو من اینجا ایجاد میکنم. فولدر جدید درست مثل یک صندوق یا یک ریپوزیتوری هستش که ما توش تمام پروژه خودمون اونجا قرار میدیم. خب مثلا ما اینجا حالا میتونیم به فارسی بنویسیم که سایت آموزشی و سلکت فولدر رو اینجا میزنیم و الان ریپوزیتوری ما الان اینجا ساخته شده. خب برای اینکه الان ما بتونیم هوش مصنوعی که الان به اسم کدی بود رو ما به اینجا الان وصل بکنیم که الان خب اتوماتیک هم الان خود کدی الان این پایین ببینید داره خودش رو متصل میکنه، ما نیاز داریم به وارد بخش اکستنشن بشیم. وارد بخش اکستنشن که شدیم ما اینجا کدی رو جستجو میکنیم و این کدی که اینجا میبینین که دقیقاً چیزام داره، بج آبی رنگم داره، این هوش مصنوعی هستش که ما قرار ازش استفاده بکنیم. اینو نصبش بکنید و وقتی نصب کردین این بخش کدی وارد این سایت بار سمت چپ هم میشه. برای من به خاطر خب اکستنشن زیادی داشتم یه مشکلی توی آپدیت VS Code به وجود اومده و این پایین برای من نیومده. شما اگه این مشکل برای شما پیش اومد که نتونستین از سایت بار سمت چپ به کدی دسترسی پیدا بکنید، شما یک راه دیگه هم دارید
وقتی وارد ریپوزیتوری خودمون که مثلا همین سایت آموزشی هستش که میشین، ما اینجا رو یه دقیقه بزنم یه فایل درست بکنم. مثلا اینجا یه فایل فقط تکست خالی می‌نویسم، text.txt. خب یه همچین صفحه برام یه فایل نوتپد معمولی برام اینجا باز میشه. من روش کلیک راست میکنم و کدی این پایین برام میادش. خب و وقتی روی این کنار که من کلیک کردم و همچین صفحه‌ای رو برام باز شد، میذارم نیو چت این ادیتور. و وقتی همچین چیزی رو من بزنم، برای من کدی از سمت راست اینجا برای من توی همین فایل تکست باز میشه. یعنی در اصل این فایل رو هم حتی کال میکنه که بتونه این تغییرات خاصی که ما میخوایم رو توی اینجا برای ما اعمال کنه. حالا من این ضربه رو اینجا میزنم و البته دیگه ما اینو به این نیازی نداریم. احتمالاً توی آپدیت های بعدی این توی وی اس کد حتما درست میشه. خب اگه بخش پروژه داشته باشید، شما میتونید به همه اینا دسترسی پیدا بکنید که من به صورت کلی من توضیحات این ویدیو رو بهتون میدم. توی مثلا خود کلاود سونت و کلاود 3 اپوس بیشتر برای خود برنامه‌نویسی هستش، یعنی توی کدنویسی بیشتر روش تغییرات اعمال شده. GPT-4 بیشتر حالت معمولی داره، بیشتر حالت ایده پردازی داره. اگر شما مثلا میخواین به صورت کلی چند تا هوش مصنوعی مختلف مثل GPT مختلف، چت بات های مختلف کنار هم داشته باشین و به هر کدوم حتی کارهای مختلفی رو بسپرین، چت GPT 4 برای ایده پردازی خیلی خوبه و راهکارهای خیلی کلی رو عالی بهتون میده و واسه ایده پردازی واقعا عالیه. و همینطور جمینای 1.5 پرو که قبلا دسترسی حتی رایگانش رو هم توی ویدیوهای قبلی هم راجبش من آموزش گذاشتم که توی وبسایت دیگه البته هستش. توی اینجا اگه پولیشو داشته باشین، جمینای پرو برای سئو کردن و همینطور برای تولید محتوا عالی هستش و این کار رو واقعا میتونیم با این چند تا هوش مصنوعی انجام بدیم و کدی همه اینا رو برای ما در اختیارمون گذاشته و حتی میتونم فارسی هم باهاش حرف بزنم. بچه‌ها هیچ مشکلی توی فارسی حرف زدن نداره و دقیقاً همون کیفیت خودش رو نگه داشته. خب بریم شروع بکنیم و وبسایت خودمون رو بسازیم. بگیم که در این پروژه میخوام یک وبسایت فروش پکیج های آموزشی بسازم، مثل وبسایت های کورسرا، وبسایت های ادیکس و حتی وبسایت مختلف دیگه، حالا مثل کلاسینو، مکتب خونه، تمام وبسایت مختلفی که الان هممون میشناسیمش. یه وبسایت میخوام مثل همون وبسایت بسازم. خب اینجا می‌نویسم که ازت میخوام یک استراتژی قدم به قدم به هم بگی تا بدونم دقیق چه کاری رو انجام بدم. خب ما اینتر رو میزنیم تا برامون شروع بکنه به جنریت کردن. دقیقا حتی ببین بچه‌ها یه چیز خیلی کامل و کاربردی داره اینجا به ما میگه. بخش برنامه‌ریزی و تحلیل که آقا مثلا مشخص کن بازار کار شما کجا هستش و به چه کسایی اصلا میخواین اینا رو بفروشین. آیا آدمایی هستن که میخوان وارد بازار کار حالا میخوان بشن، بچهای جوان‌تر هستن؟ آیا این وبسایت مخصوص اصلا موسیقی میخواد باشه، کلا مخصوص برنامه‌نویسی میخواد باشه؟ برای اینکه دیگه این ویدیو طولانی نشه بریم سراغ اصلا کدنویسی این کار. خب ما الان بریم، من ریپوزیتوری الان دیگه کالش میکنم، اینو وارد میکنم طراحی معماری وبسایت و اینو من اوکیش میکنم. خودش الان من میخوام شروع بکنه به جنریت کردن. اصلا دلم میخواد خودش این کارو برای من انجام بده و هیچ ایده ای نمیخوام بهم بده، انگار که من هیچ تجربه‌ای توی برنامه‌نویسی و همینطور وب اپ و تمام بازارهای مختلف برنامه‌نویسی اصلا ندارم. دلم میخواد فقط این اتفاق برای من بیفته. الان این ساختار سایت حالا داره واسه من مشخصش میکنه. بچه الان این چند صفحه رو دارین میبینین، اینا هیچ کنونشون کد نیستن، اینا دارن به صورت شکل کلی دارن بهمون نشون میدن که قراره چه اتفاقی قراره توی این سایت به چه شکلی بیفته. صفحه اصلی ما این باشه که همون صفحه خود اطلاع رسانی سایت مثل ویترین ماست و همینطور صفحات جزئی که حالا میخوان وارد بخش اطلاعات کورس و جاهای دیگه الان بشن. حالا که این اطلاعات رو به ما داد، بهش میگیم که خب به همین شکل طراحی سایت رو شروع کن. و همیشه هم بچه یادتون باشه
سعی بکنید توی بیشتر تو همه تمام پیام هایی که به هوش مصنوعی میدید ریپوزیتوری رو حتما کال بکنید. من اینتر رو میزنم تا هوش مصنوعی به کدهایی که لازم هستش رو بده. خب بچه، برای تمام شماهایی که الان ممکنه تجربه تو برنامه نویسی نداشته باشین، الان شما 2 تا فایل دیدید. فکر می‌کردیم خب ممکنه الان یک کد باشه، اما خب 2 تا کد به ما داده، 2 تا فایل با 2 تا کد مختلف. خب یه فایل HTML به ما داده که اینجا الان می‌بینید index.html و همینطور فایل CSS یعنی styles.css. خب این 2 تا فایل چیکار می‌کنن؟ حالا ما بیایم اول اعمالش بکنیم. من اپلای اینجا میزنم و اتوماتیک اینجا برای من وارد میشه و من اینجا سیو میزنم که اینجا بیفته. برای اینکه کار من اینجا راحت تر بشه من تب خود ایندکس فایل اینجا رو میذارم اینور و همینطور الان میرم استایل CSS رو هم اینجا وارد میکنم و اتوماتیک همش میاد این سمت راست. من سیوش میکنم و اتوماتیک من اینجا اعمالش میکنم. بچه فایل استایل CSS و با HTML چه فرقی داره؟ HTML در اصل ما قبلا حتما وقتی با وبسایت ها کار کردیم باهاش روبرو شدیم. همون فایلی هستش که اطلاعاتی که محتواتی که داخل این وبسایت هستش ما به صورت HTML اونجا میبینیم. CSS در اصل دیزاین ها و حالت ویژوالی و اون شکل و شمایلی که و حالت چیدمانی که داخل HTML قرار اعمال بشه رو بهمون نشون میده. مثلا ما توی اینجا توی بخش نوبار مثلا به وبسایت ما گفتیم که نوبار ما این اطلاعات رو داره، فقط این اطلاعات داره. یه دکمه فقط بذار براش که اسم کانتکت روش باشه و همینطور تو کلاس لوگو هم باشه، مثلا لوگوی وبسایتمون هم مثلا توی اون بخش داشته باشه. و ما توی خود بخش مثلا ما الان اینجا بهتون نشون میدم، من یه کنترل F میزنم که چیز بیاد نوبار و اینجا الان بچه میبینید توی بخش نوبار ما اینجا خود نو اینجا کال کردیم و دیسپلی ما گفتیم که فلکس بکنه، یعنی تا آخر صفحه به صورت کامل کشیده بشه و اسپیس بیتوین یعنی بین نوشته ها و ادغام محتوایی که هستش فاصله مساوی رو هم داشته باشه. بچه حتما وقتی شما یک وبسایتی رو این شکلی دارین میارین بالا یا اپلیکیشن رو دارین میارین بالا، سعی کنید مثلا به صورت دستی خودتون یه تغییراتی بهش بدین بفهمید که این کد داره چه کار میکنه، یا اینکه حتی بتونید از خود هوش مصنوعی هم بپرسین که اکسپلین کد کنه، یعنی بهتون توضیح بده این کد داره چیکار میکنه، یا حتی داکیومنتش بکنه که براتون به صورت نظردهی این کنار براتون بنویسه. خب ما اینا رو سیو کردیم و من میخوام الان این فایل رو الان باز بکنم که ببینیم که به چه شکلی الان این وبسایت رو برای ما الان ساخته. خب الان همچین وبسایتی رو بچه برای ما ساخت. بچه یه سایت کاملا آماده و خوشگل اصلا در آورده، میگم خالی هستش هنوز، اما ساختارش رو ببینین. مینو رو اینجا گذاشته، لوگوی سایت هم خودش گفته که اینجا قراری بگیره، شروع یادگیری برنامه‌نویسی با هوش مصنوعی. من دقیقاً رو همین سایت قراره الان کار بخوام بکنم و به یه شکل جزایی اینو بیارمش بالا. حالا ما می‌خوایم الان چیکار بکنیم؟ یک کوچولو مثلا اینو خوشگلش هم بکنیم. خب ازت میخوام در طراحی این سایت کلا میگه نفر صفحه اول من ریپوزیتوری هم کال بکنم. خب طراحی این سایت ایندکس و همینطور استایلز هم سرچ میزنم، چون استایلز هم اون حالت طراحی. من الان میخوام طراحی رو هم تو اینجا اعمال بکنم. ازت میخوام در این طراحی این سایت حالت مینیمال و طراحی مدرن به کار ببری که به چشم بیننده جذاب باشه و به زبان
فارسی شکل خوبی بده. خب ما اینتر رو بزنیم، چون بعضی از من برای چه الان گفتم که به زبان فارسی شکل خوبی بده، چون بعضی از طراحی‌ها هستن که فونت فارسی روش بیاد، فونت فارسی اصلا یه جورایی به ذوق میخوره، که البته ممکنه فونت‌های خیلی خوبی البته هستن که این کارا انجام بهمون کمک بکنه، ولی خب این کار یا فونت باید بعضی موقع عوض بشه، یا حتی باید اون طراحی درست انجام بشه که بتون کمک بکنه که اون شکلی که ما می‌خوایم در بیاد. خب الان چند تا تغییر الان توی HTML اعمال شد و همینطور توی استایلز. خب می‌بینی که الان تعداد استایلز خیلی خیلی الان داره بیشتر و بیشتر داره میشه. ما الان خیلی تا اینجا واسه گذاشتم، اما CSS رو خیلی بیشتر میشه، حتما روی تغییرات توی طراحی کارهای بیشتری کرده. خب بچه‌ها ما الان این کد اینجا نوشتیم. اگه شما اکانت رایگان دارید، اگه این اپلای رو بزنید بهتون اجازه نمیده که اینجا اعمال بشه این تغییرات. و چیکار شما میتونید بکنید؟ کل این کدها رو کپی بکنید و خط بالایی این تغییرات رو در فایل index.html اعمال میکنیم. خب اینو با این بالاییش، حتما این بالایی مهمتره، کنترل C رو میزنید و میایین روی این صفحه index.html CSS. خب ما این کنترل A رو میزنیم که اینجا کلش هم سلکت بشه، یک کلیک راست میکنیم توی همین صفحه، میایم رو ادیت کد. رو ادیت کد که ما اینجا زدیم، شما میتونید اینجا کل تمام چیزی که نوشتین همینجا کپی پیست کنید و اینتر رو بزنید و این تغییرات روش اعمال بشه. و دقیقاً وقتی اینتر رو که بزنید کل این کدها اینجا میاد اینجا اعمال میشه. دقیقاً می‌بینید بچه‌ها تمام تغییراتی که باید توی این وبسایت اتفاق بیفته رو اینجا بهتون نشون میده و شما اگه تو بخش رایگان هستید شما میتونید از این حالت استفاده بکنید و این مشکل رو براتون حل میکنه. خب اما اگه شما از بخش پولی این برنامه استفاده میکنید، فقط اپلای بزنید و اتوماتیک این تغییرات به صورت کامل براتون اجرا میشه، ولی شما دیگه لازم کپی پیست رو انجام بدید، چون خودش دقیقاً توی دیتابیس خودش میدونه که قراره چه اتفاقی برای این کد بیفته. و وقتی هم که این کنارش میبینید که index.html اینجا اعمال شده، دقیقاً خودش رو متصل میکنه به این فایل و میدونه که این تغییرات باید اعمال بشه. ما accept رو میزنیم و همینطور برای CSS ما styles ما اپلای اینجا میزنیم. و برای کسایی که برنامه‌نویسی هستن توی بخش خود CSS و HTML میدونی که وقتی ما یک کلی تغییرات می‌خوایم به یه فایل HTML CSS اعمال بکنیم، کلی فایل‌های طراحی اضافه توی که اصلا به هیچ جایی هم اصلا مربوط نیست و اصلا وصل نمیشه به HTML طراحی اعمال بشه توی وبسایت. ولی خوبی این هوش مصنوعی الان اینه، تمام طراحی‌هایی که اضافه هستش اصلا خودش مشخص میکنه یا اینکه حتی بعد از بین بره رو رمز میکنه و بهتون میگه که باید این تغییرات اعمال بشه. و بچه الان ما اینا اعمال کردیم، نقطه‌های سفید رو می‌بینید که کم رنگ تر هستش، این یعنی اینکه فایل درست اعمال شده اما سیو نشده. حالا ما دو راه داریم که اینا رو به صورت یکی یکی سیو بکنیم، اما اگه مثلا تعداد فایل هامون زیاد باشه چی، یعنی 1000 تا مثلا ممکن تب داشته باشه ولی وقت نداشته باشین چجوری همه اینا رو سیو بکنیم، میریم توی بخش فایلز و سیو آل رو میزنیم و کل فایل ها اینجا کامل سیو میشه. اگه زمان یادتون رفت که همه رو سیو بکنید، یکی یکی به جای که یکی یکی همه رو سیو بکنید، میتونید از بخش فایل این کار رو انجام بدید. خب من یه بار دیگه میام اینجا و ریفرش رو میزنم. بچه‌ها واقعا عالی شد. آکادمی کدنویسان آینده، چه اسم قشنگ و خوبی زد. احتمالاً من یه وبسایت جدید اصلا دیگه بزن روی وبسایت استارتاپ خودم حتی نیارمش بالا. بچه‌ها ببینید یه چیز خوشگل عالی الان برامون آورد بالا. آیا همچین وبسایت بچه‌های خودتون داشته باشه، آیا بهش اعتماد نمی‌کنید که وارد بشید و حتی بهش پول پرداخت بکنید باش کار بکنید؟ بچه‌ها الان زمانی هستش که این قدرت رو ما داریم که این کارا رو انجام بدیم. بعد تازه من فقط با HTML CSS که یک برنامه ساده هستش واسه کار خودمون من وارد کردم. فکر کنید الان شما می‌تونید وارد Next.js، Node.js، اپلیکیشن های مثلا آیفون، اندروید و کل به حتی برنامه‌نویسی هوش مصنوعی ازش استفاده بکنید.
بچه الان بهترین زمان هستش واسه اینکه بتونید وارد یک بازار کار عالی بشین و خودتون یا برای خودتون کار را بندازید یا حتی بریم پروژه بگیرید و خوب پول در بیارید بچه‌ها. و ما همچین کاری رو الان میتونیم بکنیم. و من حتما این وبسایت رو آماده سازیش میکنم و حتما تو آموزش های بعدی اینو بهتون نشون میدم که چجوری قرار این کار روی این وبسایت انجام بشه. پس بچه اگه تا الان سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب بکنید. این ویدیو براتون ارزش داشت. لایک هم یادتون نره. خب دیدین که چه پروژه عالی رو با هم دیگه آوردیم بالا، هم از نظر زیبایی، هم از نظر کاربردی و هم از نظر سرعت. چون تمام کسایی که الان برنامه‌نویس هستن قبلا بدون که بخوام هوش مصنوعی رو باش کار کرده باشن یا ما خودمون بخوایم از صفر یه چیز رو بنویسیم بیاریم بالا، بیشتر از 2 ساعت 3 ساعت اگه حرفه‌ای باشین ممکنه طول بکشه و اگه خیلی پروژه خیلی حرفه‌ای‌تری هم باشه ما مجبوریم مثلا از استاک فلو و حتی از نرم افزارها و وبسایت‌های دیگه‌ای که از قبل آدما مشکلات خودشون اونجا گذاشتن و جوابشون رو ما گرفتیم فقط از اون کدهای آماده استفاده بکنیم برای کپی پیست کردن. اما وقتی هوش مصنوعی الان هستش، کد رو آماده شده، آپتیمایز شده و بهینه شده اختیار ما میذاره و خودش پروژه رو راحت میاره بالا، همچی ابزاری ما هیچ وقت نداشتیم و الان عصر تازه‌ای هستش که ما بتونیم ازش استفاده بکنیم. پس بچه اگر از این ویدیو لذت بردین و میدونین که این ویدیوها به درتون میخوره حتما تو بخش کامنت ها بهم بگین که چه چیزهای دیگه رو نیاز دارین و با هم دیگه آموزش رو من میذارم و با هم دیگه جلو میریم. پس در ویدیو بعدی هم میبینمتون. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.